سلام بچه، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. من مستر بلک هستم و آمدم با یه ویدیو جدید. خب بچه، این اولین ویدیو منه که با صدا میام داخلش. بله، خب همطور که از تامنیل تایتل ویدیو متوجه شدیم، فری فایر رفع فیلتر شد. الان من دارم با نت ایرانسل وارد گیم میشم. حالا صبر کنید تا بیاره. فقط نگاه کنید با چه سرعتی میاره بالا. من هیچی نمیام، فقط نگاه کنید سرعت. بدون هیچ فیلتر شکنی وارد گیم شدم. پینک سفید. حالا واسه کسایی که اعتماد ندارن و فکر میکنن که دروغ میگم نشون بدن اینا. این VPN متصلم. تا بریم یه مچ استارت کنیم، یه تست پینگ داشته باشیم. الان بچه ساعت 12 شب و من تازه فهمیدم که رفع فیلتر شده و من اولین نفری بودم که فهمیدم رفع فیلتر شده. فری فایر چند وقت پیش واسه همراه اول رفع فیلتر شده بود، ولی واسه رانسلمن رفع فیلتر نشد. فکر کنم واسه رایتل هم رفع فیلتر شده باشه. الان من با نت رانسلمنم، پینگم هم همین 100 سفید. آجی چرا نمیخوره؟ آها نخورد. بیاد منو باش دارم خط میگیرم. چه هده نامو بیخوردی. یه بار دیگه هم نشون میدم که به VPN متصل نیستم، چون بعضی فکر میکنن که VPN چیز شاد بس باشن یا کار دیگه. لفت داد. آجی چرا این روزا اینطوری شده؟ هر موقع میزنمشون در جا لفت میدم. حالا اشکال نداره، نمیخوام زیاد وقتتون بگیرم. یه ترنینگ بریم. تو الان 2 دقیقه و نیمی شده که دارم ویدیو میگیرم. این ناموسن دیگه این ویدیو لایک نکنی و من حساب نکنی دیگه هیچ. یعنی من اولین نفری بودم که آمدم رفع فیلتر رو براتون گفت که فری فایر رفع فیلتر شده. بعدش حالا من چجوری فهمیدم؟ با VPN رادار پلاس آمدم یا رادار گیم. خدای چرا پینگم 200؟ هیچ وقت با رادار پلاس پینگم بالای 180 نبود. بعد آمدم VPN رو قطع کردم، دیدم فری فایر بدون VPN آورد بالا. من گفتم تا بیام ویدیو کن زودی بذارم شما هم با خبر بشه که دیگه با VPN نرین و شاید هم اکانتاتون بند بشه. حالا نمیدونم 50-50. یه لحظه کنید دوباره نشون بدم. خب VPNی بس نبود. بریم یه سرعت یخ هم داشته باشیم. فقط سرعت یخ رو نگاه کنید چقدر تون میزنم. چقدر آقا اصل. سرعت خیلی نگاه کن فقط چه با سرعت. من خودم اعتراف میکنم یکم توی یخ زدن نوبم. یعنی از سرعت یخمون، یعنی واقعا اگه این ویدیو براتون کاربردی بود و دارین تا الان میبینین، خواهش میکنم که منو ساب کنین زودی به 200 تایمون برسیم و بعد 200 تا به 1K.
خیلی لطف میکنید که دارین این ویدیو رو لایک و چنل منو سابسکرایب میکنید تا یک گام بخریم. اینم بهتون بگم که اگه این ویدیو 20 تا لایک بگیره براتون سنسیتی خودم میذارم که اگه شورت ویدیو من دیده باشین یا بعضیاتونم با من آمدین کاستوم دیدین که چقدر این سنسیتی و مثلا گیم پلی اوکی بچه این سنسیتی رو براتون میذارم. حالا ولش کنین. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. مواظبتون خودتون باشین و خدا نگهدارتون تا ویدیو بعدی.